سلام به همه کسانی که بیننده چینل ما هستین. امیدوارم جور و صحت سر حال باشین. به آموزش امروزی ما خوش آمدید. برنامه امروزی ما چند جمله پرکاربرد و پر استفاده روزانه زبان اردو را در بر میگیره. البته مربوط به کارهای روزمره است. امیدوارم که تا آخرین دقایق از آموزش ما را همراه قدم باشین. لطفاً چینل را سابسکرایب بکنین و همچنان آیکن زنگ نیز فشار بدین تا هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندین. و همچنان اگر میخواین که ولاگ از ما تماشا بکنین، در قسمت پایان یامی ویدیو در قسمت توضیحاتش لینک چینل ولاگ قرار میدم و همچنان بعضی از روزها شاید ریاکشن هم بکنیم. امیدوارم که او چینل نیز حمایت بکنین چون به حمایت های شما ضرورت داره. بنابراین لطفا هر ویدیویی که اپلود میکنم ببینین، لایک بکنین، خواهش است ازتان. و همچنان یک چالش میگذاریم. اگر اینمی ویدیوی ما 100 کامنت گرفت، در کامنت هر چی که می نویسین، مشکلاتتان می نویسین، هر چی که می نویسین، در یک ویدیوی دیگه برنامه خواهم جور کرد و نظر به سوالات شما، جوابای شما را ارائه خواهم کرد. و امیدوارم که این ویدیوی ما همچنان 100 کامنت هم بگیره و همچنان هر کسی که کامنت میکنه ویدیو را یک لایک هم بکنین، چیزتان کم نمیشه. میریم برنامه ما رو شروع میکنیم. اسکول جو. اسکول جو یعنی مکتب برو. اسکول جو، مکتب برو. اسکول جو، جو رفتن. گر جو، گر خانه، جو هم رفتن، خانه برو. گر جو، گر جو، خانه برو. گر جو، خانه برو. جاگ جو، جاگ جو یعنی بیدار شو. جاگ جو، بیدار شو. جاگ جو، جاگ جو، بیدار شو. سو جو، سو جو یعنی خواب شو، برو و تحت خوابت. سو جو، سو جو، بخواب. سو جو، سو جو، بخواب یا خواب شو. کره ہو جاؤ، کره ہو جاؤ، استاد شو. کره ہو جاؤ، کره ہو جاؤ، کره ہو جاؤ، استاد شو. بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، بشین، پایین بشین یعنی. بیٹھ جاؤ، بشین. بیٹھ جاؤ، بشین، بشین، بیٹھ جاؤ. اپنے دانت برش کرو. اپنے دانت برش کرو. دندانایت بشوی یا برست بکن. دندانایت بشوی. اپنے دانت برش کرو. اپنے بال کنگی کرو. موهایت شانه بزن یا شانه بکو. اپنے بال کنگی کرو. کنگی شانه زدن، شانه کردن. اپنے بال کنگی کرو یعنی موهایت شانه بکو. هات دولو، هات دولو، دستایت بشوی. هات دولو، هات دست، دولو شستن، بشوی. هات دولو، بشوی دستایت. کانا کاو، کانا غذا، کاو خوردن. کانا کاو، غذا بخور، نان بخور. کانا کاو، کانا کاو، کاو خوردن. اسکول کے لیے تیار ہو جاؤ. اسکول کے لیے تیار ہو جاؤ، آماده شو به خاطر مکتب. اسکول کے لیے تیار ہو جاؤ، به خاطر مکتب تیار شو، آماده شو. کپڑے استری کرو، لباس اتو بکو یا لباس هایت اتو بزن. کپڑے استری کرو، لباس ها را اتو بزن. کپڑے استری، اتو کردن. کپڑے استری کرو، لباس ها را اتو بکو. اپنا کام کرو. اپنا کام کرو، کار خودت کو. اپنا کام کرو، کارت انجام بده، کارت بکو. اپنا کام کرو، اپنا، اپنا کام کرو. ناخون کاتو. ناخون کاتو، ناخونایت بگی. ناخون کاتو، کاتو یعنی گرفتن. ناخون کاتو، ناخونایت بگی.
سایکل چلاو، سایکل چلاو یعنی میگه بایسکل بدوان. سایکل چلاو، بایسکل بدوان. سایکل چلاو، سایکل چلاو. بس کا انتظار کرو، بس کا انتظار کرو. منتظر بس باش. بس کا انتظار کرو، منتظر بس باش. بس کا انتظار کرو، انتظار بکش یعنی بخاطر بس. گر که کام کرو، گر که کام کرو یعنی میگه کارهای خانه را انجام بده یا کارهای خانه را بکو. گر که کام کرو، گر که کام کرو. پودو کو پانی دو، پودو کو پانی دو یعنی گیاه ها و نباتات میگه آبیاری بکو یا آب بده. پودو کو پانی دو. اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلو، اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلو همراه دوستایت میگه بازی بکو. سات همراه، کھیلو هم بازی کردن. اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلو همراه دوستایت بازی بکو. مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے من ایره میخوایم. یہ این، مجھے یہ چاہیے من ایره میخوایم. مجھے یہ چاہیے من ایره میخوایم. نهالو، نهالو، نهالو بوشوی یا حمام بگی. خدا میبخشین حمام بگی، حمام بگی. نهالو، نهالو حمام گرفتن. مجھے گھر لے چلو، مجھے گھر لے چلو مرا خانه ببر. مجھے گھر لے چلو مرا خانه ببر. مجھے گھر لے چلو یعنی خانه ببر مرا. کام شروع کرو، کام شروع کرو کار شروع کو. کام شروع کرو، کار شروع کو. کام شروع کرو، کار شروع کو. کام ختم کرو، کام ختم کرو. کار میگه اختتام بده یا ختم بکو. کار تمام بکو. کام ختم کرو، کام ختم کرو. کام پر جاؤ، کام پر جاؤ. کام پر جاؤ یعنی با کار برو. کام پر جاؤ، با کار برو. کام پر جاؤ سر کار برو. میرا ایک دوست ہے، میگه من یک دوست دارم. میرا ایک دوست ہے، من یک دوست دارم. میرا ایک دوست ہے، میرا ایک دوست ہے، یک دوست دارم. اپنے جوتے پہنو، اپنے جوتے پہنو بوتایت میگه بپوش. اپنے جوتے پہنو، پہنو پوشیدن، جوتے هم بوت. اپنے جوتے پہنو بوتایت بپوش. اپنے جوتے اتارو، اپنے جوتے اتارو یعنی بوتایت بکش از پایت. اپنے جوتے اتارو بوتایت بکش. اپنے جوتے اتارو. باہر جاؤ، باہر جاؤ برو بیرون یا بیرون برو. باہر جاؤ، باہر جاؤ. باہر جاؤ بیرون برو. باہر جاؤ. تیوی دیکھو، تلویزیون تماشا بکو. تلویزیون ببی، تیوی دیکھو. تیوی دیکھو، دیکھو دیدن. تیوی دیکھو، تلویزیون ببی. ہمارے ساتھ آؤ، با ما بیا. ہمارے ساتھ آؤ، با ما بیا. ہمارے ساتھ آؤ، با ما بیا. ہمارے ساتھ آؤ، ہمارے ساتھ آؤ با ما بیا. اسے پرو، ایره بخوان. اسے پرو، ایره بخوان. اسے پرو، پرو خواندن، ایره بخوان. اسے پرو. تا برنامه بعد، الله یار و نگهدار همه ما. شب و روز همگیتان بخیر. جزاک الله. ویدیو رو لایک بکنین، چینل رو سابسکرایب بکنین.